سلام. آیا تا به حال به این فکر کردین که چرا وقتی دوش میگیریم خیلی حس و حال بهتری پیدا میکنیم؟ به خاطر اینه که چاکرای خاجی ما یه مقدار پاکسازی میشه و این باعث میشه که ما حس بهتری داشته باشیم و جریان انرژی تو بدن ما بهتر به گردش در بیاد. امروز میخوام تو این ویدیو در مورد چاکرای خاجی توضیحات فوق‌العاده‌ای رو خدمتتون ارائه کنم و همچنین در مورد پاکسازی اون مطالبی رو خدمتتون عرض بکنم. با من همراه باشید. ببینید دوستان، من اول یه توضیحاتی رو خدمتتون ارائه میدم که شما یک شناخت و یک درک درست از این چاکرا پیدا بکنید و بعد میپردازیم به حالا ویژگی‌های مختلفش و همچنین به پاکسازیش. ببینید دوستان، عنصر چاکرای خاجی عنصر آب هستش و همونطور که توی ویدیو پاکسازی چاکرای ریشه متوجه شده، نگاه من به چاکراها از نگاه عنصرشون است و این نگاه واقعا یک درک عمیق‌تر و درست‌تری به ما میده در زمینه شناسایی اون چاکرا و انرژیش و تأثیراتش، اثری که بر ما و بر زندگی ما داره و ما چطور حتی میتونیم پاکسازیش کنیم و اینها رو هم حتی بهتر درک میکنیم و احتیاجی نیست که ما یه سری مسائل بخوایم حفظ کنیم، مثلا متوجه میشیم. ببینید، وقتی که عنصر آب باشه، خب آب همیشه در حال حرکته، درست مثل اون احساسای ما که در واقع دائما دارن تغییر میکنن. چاکرای خاجی هم در واقع از یک همچین چیزی نشأت گرفته و اینجا ما متوجه میشیم که خب پس چرا احساسات ما دائما دارن تغییر میکنن و یک علامت سوال بزرگ برای ما پاسخش داده میشه، چون احساسات ما از چاکرای خاجی ما جریان پیدا میکنن و عنصر آب در این زمین نقش کلیدی داره و میبینیم که ما مثلا صبح یه حالی داریم، بعد از ظهر یه حالی داریم، شب یه حالی داریم و اصلا علت این رو هم نمیفهمیم و همیشه تو خودمون فکر میکنیم که خب چه خوب بود که ما همیشه خب حالمون خوب بود، چرا اینطور نیست؟ در صورتی که ما از عناصری که خلق شدیم و خداوند ما رو به این شکل آفریده که از عناصر مهمش عنصر آب دیگه که در چاکرای خاجی ما در واقع از اون بهره مند شده. و خب ببینید، مثلا شیطان عناصر خودش رو میشناخت، میگفت مثلا من از آتشم. حالا اون حماقتش این بود که در واقع مغرور شد و در واقع حالا اون اتفاقاتی که خودتون میدونید، ولی ما انسان ها حتی نمیدونیم اصلا از چی خلق شدیم و بسیار عجیبه واقعا این قضیه و اصلا خودمون رو درست نمیشناسیم. نمونهش در مورد همین احساسات هستش و عنصر آب در واقع احساسات انرژی درونی کمک میکنه که به راحتی جریان پیدا بکنه و اصلا کارش اینه. از انسدادهای احساسی جلوگیری میشه. چرا؟ چون آب یه جا بالاخره راه خودش رو پیدا میکنه و به خاطر همینم فرد سعی میکنه هیجاناتش رو تخلیه بکنه. یعنی میل ما این هست که هیجاناتمون رو تخلیه کنیم. چرا؟ چون عنصر آب در ماست و کسی که نتونه احساسات هیجانات خودش رو تخلیه کنه دچار رکود میشه، دچار بی‌انگیزگی میشه، دچار افسردگی میشه و این فرد براش مشکلاتی پیش میاد. ممکنه دچار خشم یا غم سرکوب شده بشه، مثل یه آبی که یه جا گندیده شده. و مورد بعدش در مورد انعطاف پذیری و سازگاری هستش. میدونیم که آب خودش رو با هر ظرفی که توش هست وفق میده دیگه، درسته؟ و این ویژگی به چاکرای خاجی هم انتقال پیدا میکنه دیگه و کسی که چاکرای خاجی پاکسازی شده ای داره در برابر تغییرات زندگی انعطاف پذیره، خودش رو با شرایط جدید سازگار میکنه، روابط احساسیش رو بهتر مدیریت میکنه. یه موقعی میبینه همسرش در واقع توی شرایط مناسبی نیست، خب سازگاری میکنه به جای اینکه باش شروع کنه به جنگ کردن، درکش میکنه و در واقع تعادل این چاکرا کمک میکنه که ما بتونیم توی اون تغییرات زندگی خودمون رو وفق بدیم، ما هم تغییر پیدا بکنیم و مثل یه چوب خشک نباشیم. چرا؟ چون ویژگی عنصر آب هم در ما هست و خداوند این رو بر ما به ودیعه قرار داده. مورد بعدش پاکسازی و تطهیر احساسی هستش. آب همیشه دوستان برای پاکسازی استفاده میشه و ما غسل هم که میکنیم که میخوایم پاک بشیم با استفاده از آب هستش. مثلا ما با آب میوه نمیتونیم غسل کنیم، باید یه آب پاک باشه، یه آب عادی. و چاکرای خاجی هم به نوعی مسئول پاک کردن احساسات منفی ما هم هست. ببینید، ترس، غم، خشم، احساسات گناه
اینها به وسیله پاکسازی چاکرای خاجی از شما دور میشه و انشالله والا تاثیراتش رو متوجه خواهید شد خیلی زود خیلی زود. یعنی واقعا فرد وقتی شروع میکنه به پاکسازی چاکرا اصلا خودش متوجه میشه تغییرات رو در خودش. مورد بعد بحث اون لذت‌های جنسی و همچنین مباحث باروری هستش. ببینید عنصر آب خاصیت حیات بخش داره و چرا انرژی جنسی در این چاکرا هست؟ به خاطر عنصر آبه و خاصیت حیات بخشی عنصر آب. ببینید دوستان همه چیز روی حساب کتابه. حالا من توضیح میدم خدمت شما متوجه میشید خب چرا مثلا چاکرای جنسی شده چاکرای خاجی؟ خاطر عنصرشه. اینجور نبوده همینجوری مثلا رندوم تاس بندازن وسط بگن که حالا این قضیه مثلا برای این چاکرا این قضیه برای اون چاکرا. نه، به خاطر ویژگی‌های این عنصره. و خب چرا مثلا توی چاکرای قبلی من خدمتتون عرض کردم چرا مربوط به ثبات امنیت میشد؟ چرا؟ به خاطر اینکه خاصیت عنصر زمین این بود و اینجا خاصیت عنصر آب اینه که تو این زمین‌ها انرژی رو تامین میکنه. لذت بردن از زندگی، تجربه احساسات عاشقانه، در واقع تجربه‌های جنسی، میل‌های جنسی، تحریک خلاقیت، انگیزه‌های درونی، اینا بهش کمک میشه. و کسایی که معمولا مثلا خب الان براتون متوجه میشید دیگه چرا طرف وقتی که احساسات عاشقانش سرکوب میشه میبینید مثلا میل جنسیش هم از بین میره یا دیگه از زندگی لذت نمیبره یا نمیدونم میخواد خودکشی کنه یا دچار افسردگی میشه، از هیچ چیزی دیگه بهش حال نمیده یا خلاقیتش از بین میره. کسی که خلاقیتش سرکوب میشه، انگیزه هاش سرکوب میشه، میبینید مثلا شب توی مسائل جنسی مشکل بدم در صورت اصلا نمیفهم علتش چیه. و این قضیه خب خیلی توی خانم ها بیشتر تبلور داره به خاطر اینکه خب با احساساتشون بیشتر درگیر هستن و بیشتر بروز میدن و قشنگ شما متوجه میشه اصلا دوستان هم خودتون رو بیشتر درک میکنید و هم دیگران رو درک میکنید، همسرتون رو بهتر درک کنید و چقدر مهمه این علم در واقع دونستن چاکراها و همچنین پاکسازیشون. مورد بعد احساس امنیت در برابر تغییرات هستش. خب عنصر آب گفتم دیگه سیال خودش رو به اشکال مختلف مثل اون ظرفی که هست در میاره و کمک میکنه که فرد با تغییرات و ناشناخته هایی که توی زندگی قراره باشون روبرو بشه راحت‌تر کنار بیان. خب کسی که میخواد مهاجرت بکنه قطعاً باید چاکرای خاجیش پاکسازی باشه و یعنی این آدم اصلا تکون نمیخوره از جاش. متوجهید؟ و چرا کسایی که شور و شوق بیشتری دارن مهاجرت میکنن؟ خاطر اینکه چاکرای خاجی بهتر و پاکسازی شده تری دارن. و اینجاست که شما میفهمید خب چرا اون آدم میل به مهاجرت درش قوی تره، چون شور و شوق بیشتری داره. و قطعاً اون آدم شما وقتی وارد زندگیش بشید به احتمال بالای 90% میبینید که میل جنسی نرمالی داره، میل جنسی شاید بالاتری داشته باشه. و چرا دیگه شما میدونید دیگه دوستان، اطرافیانتون رو که میبینید قشنگ میدونید خب اینا چجوریه داستانشون، متوجه میشید. کسایی که هیجانات بیشتری دارن، خلاقیت بیشتری دارن، کارهای هنری میکنن، میبینید که خب خیلی هاشون مثلا میبینید باشون صحبت که میکنی میبینید سختشون مثلا توی ایران زندگی کنن و واقعا هم حق دارن و اکثرشون میل به مهاجرت دارن. میبینید که و اون ترس از رها شدن، ترس از دست دادن امنیت عاطفی در واقع درشون کمتره و به راحتی میتونن مثلا به تجربه‌های جدید برن. و این افرادم گفتم برون فکنی و پرواز رو هم برای این افراد خیلی خیلی راحت تره و خیلی شرایط بازتر و پذیرا شده تری دارن در درون خودشون و کالبدهاشون هم یه جورایی همچین بازیگوشتر و در واقع میلشون به خروج خیلی بیشتره. اما یه سری نکات مهم دیگر رو واقعا دلم نیامد که خدمتتون بگم که عرض میکنم و بعد بریم سراغ مباحث پاکسازیش. ببینید دوستان، این چاکرا واقعا یک مرکز قدرت جاذبه شخصی برای ما. یعنی چی؟ یعنی اینکه این چاکرا توی اون در واقع اون خاص بودن شخصیت ما یا جذابیت شخصیت ما برای دیگران بسیار بسیار مهم و اثرگذاره. و اگر دوستان دنبال جذابیت هستید واقعا باید روی این چاکرا کار بکنید، خصوصا افرادی که حالا توی زمینه‌ها مشکل دارن، توی جذب جنس مخالفشون، به هر حال میخواد طرف ازدواج کنه. حالا نمیخوام بگم حتما مسائل دیگه، ولی خب میخواد طرف ازدواج بکنه، میبینه که کسی جذبش نمیشه، کسی بهش علاقه‌مند نمیشه، قطعا توی این چاکرا مشکل داری. حالا بهت میگم قشنگ متوجه میشه دوستان، این پازل ها وقتی کنار هم دیگه قرار میگیره خیلی از مسائل زندگی برات روشن میشه و میفهمی. ببینید انرژی این چاکرا جوریه که ناخودآگاه آدما جذبمون میشن. یعنی افراد وقتی
ما رو میبینن از ما خوششون میاد، حس امنیت با ما میکنن، حس آرامش و راحتی میکنن، حس میکنن که دوست داشتنی هستی و حالا هر چقدر که بیشتر باشه. البته این نیست که فقط به خاطر این چاکرا شما این حسو به شما داشته باشن، ولی اثرگذاره دیگه، یه درصد قدرتمندی اثرگذاره و احتمال این قضیه رو بسیار بسیار بالاتر میبره. حتی حس جذابیت فیزیکی بیشتری دارن افرادی که چاکرای خاجیشون پاکسازی شده و تو این زمینه قدرت بالاتری داره. پس چی شد؟ این انرژی وقتی آزاد بشه، وقتی غلیان پیدا بکنه، جذابیت طبیعی و درونی ما رو تقویت میکنه. این چاکرا حافظه احساسی ما هم هستش، یعنی هر احساسی که تجربه کردیم، حالا خوشایند باشه یا ناخوشایند باشه، توی این چاکرا ردی ازش میمونه و احساساتی مثل ترس، مثل شرم، خجالت‌ها، آدمایی که خجالتی‌اند چرا به مرور که میگذره بیشتر میشه این خجالتی بودنشون؟ به خاطر اینه که انرژی انباشته میشه توی این چاکرا و افراد میبینید مشکلات بیشتری توی این زمینه پیدا میکنن و خیلی عجیبه. ولی خب دیگه الان برای شما باید مشخص باشه که علت چیه. به خاطر تجمع اون انرژی ها توی این چاکرا هستش. گفتم این چاکرا توی مسائل جنسی، مسائل باروری و اینها بسیار بسیار مهمه و این چاکرا خصوصا برای خانم ها هم اگر که براشون مهمه که هم روی جذابیتشون در واقع کار بکنن و هم توانایی باروریشون، تولید مثلشون در سلامتی کامل باشه، میتونه بسیار بسیار مفید باشه براشون. یکی از مهمترین جنبه هایی که این چاکرا کمک میکنه جنبه های خلاقیت ماست و خصوصا توی زمینه های هنری، توی زمینه هایی که احساسات درگیر هستن. این چاکرا واقعا میتونه معجزه کنه و ببینید دوستان، چرا بازیگرها به ما حس جذابیت بیشتری میدن، حالا خیلی هاشون، و کلا ما احساس میکنیم که انگار یک شخصیت پخته تری رو داریم میبینیم، در صورتی شاید واقعا مثلا طرف در واقعیت اینجوری نباشه. به خاطر اون انرژی بالای چاکرای خاجیشونه، چون کار هنری انجام میدن، کار خلاقانه انجام میدن و حالا چون کار خلاقانه انجام میدن و کار هنری انجام میدن، انرژی چاکرای خاجی بالاتره و وقتی انرژی چاکرای خاجی بالاتره، حس جذابیت جنسی هم در اون فرد بالاتره و خیلی میبینید بی خود و بی جهت اصلا عاشق بازیگرا هستن. خیلی ها اینجوری هستن، حالا دور و برتون شاید شما اینجوری نباشه ولی خیلی از افراد اینجوری هستن. حالا همون بازیگر اگه یه آدم عادی بود و کار هنری نمیکرد، خب اصلا اون انرژی درش غلیان نداشت، ما همچین حسی بهش نداشتیم و به خاطر اینه که طرف حتی به اونها جاذبه‌های جنسی داره اینقدر براشون، با اینکه خب ممکنه یه سری افراد خیلی جاذبه‌های جنسیشون از اونها بالاتر هم باشه، ولی عرض کردم به خاطر این قضیه است. یا یه سری خانم ها میبینید برای آقایون خیلی خیلی جذاب میشن از نظر جنسی، خب به خاطر اینکه اون خانم چاکرای خاجیش پاکسازی هست و در وضعیت بهتری هست. حالا نمیخوام بگم حتما رفته چاکرای خاجیش رو پاکسازی کرده، نه، منظورم اینه که در وضعیت بهتری هست به خاطر اعمالش، به خاطر افکارش، به خاطر اون چه که در زندگیش داره انجام میده یا اون احساساتی که به چاکراهاش وارد میشه و اون مسائلی که از خودش بروز میده. همه اینها موثره. یکی از تأثیرات فوق‌العاده دیگه‌ای که چاکرای خاجی داره یا چاکرای دوم، اثر اون توی برون فکنی هستش که من واقعا باید در این مورد یه ویدیو جداگانه درست کنم، چون بحث واقعا تخصصی هست و انشالله به زودی براتون در موردش صحبت میکنم که چه اثراتی دارن اینها و این چاکرا و چاکرای خورشیدی در برون فکنی ما به چه شکل هست و یه تصور اشتباه بزرگی تو این زمینه هست که واقعا باید اصلاح بشه و در موردش حتما براتون صحبت میکنم. ولی خب در اینجا بدونید که چاکرای خاجی بسیار بسیار مهمه برای برون فکنی ما. و چرا مهمه؟ به خاطر اینکه دوستان اون انرژی در واقع دنبال چیزهای جدید رفتن در واقع درش هست دیگه. ببینید وقتی شما برون فکنی میکنید در واقع میخواید تجربه‌های جدید رو کشف کنید. خب کسی که چاکرای خاجیش مورد داره دیگه اون انرژی و اون حس و حال لازمه خب درش نیست و براش اتفاق نمیافته و اون انرژی کنده شدن از این در واقع از این جهان و رفتن به یک لایه‌های دیگه خب تامین نمیشه، مشکل پیدا میکنه براش. حالا در موردش حتما توضیحاتی رو ارائه خواهم داد، ولی خب در همین حد بدونید که پاکسازی این چاکرا بسیار بسیار مهمه در واقع برون فکنی و پرواز رو، که آموزشاش هم تو کانال من دارم دیگه.
حالا دارم میذارم کم کم و آموزش‌های بسیار تخصصی توی این زمینه هست که بیشترش هم از تجربیات خودم هست. تلفیقش کردم با یه سری علوم رایج توی این زمینه. این چاکرا تاثیر زیادی هم داره در ترشح هورمون‌های شادی و آرامش مثل سروتونین، دوپامین و اینا. دقیقاً همون هورمونایی هستن که باعث احساسات شادی و احساسات رضایت توی ما میشن و وقتی که این چاکرا فعال باشه، اون غددی که این هورمون‌ها رو تولید میکنن بهتر عمل میکنن. متوجه شدید دوستان اثرش چیه؟ اون غددی که این هورمون‌ها رو تولید میکنن بهتر عمل میکنن و ما قاعدتاً حس خوب بیشتری رو خواهیم داشت. و من عرض کردم خدمتتون هر چاکرایی که ما پاکسازی میکنیم واقعاً چند درجه حال ما، درون ما، آرامش ما واقعاً بهتر و بهتر میشه. در کنارش سلامت ما، زندگی ما و ابعاد مختلف زندگی ما هم همچنین تحت تاثیر قرار میگیره. اینجوری نیست که فقط حال ما باشه. و خب وقتی که طرف شادی داره، دقیقاً احساس استرس و نگرانی کمتری داره و انگیزه داره برای کارهای جدید، خلاقانه و انرژی داره، انگیزه داره، تمایل به حرکت داره. خب اینه که اینها و خیلی از مواقع ما میبینیم خب افرادی که یه انگیزه کار ندارن و خونه نشین میشن، معمولا از لحاظ جنسی هم خیلی ضعیف میشن و خودشون واقعا نمیدونن چرا همچین اتفاقی افتاده. حالا به خاطر اون افسردگی‌هایی که براشون رخ داده، ناخودآگاه میبینیم که طرف یا مثلا سر کار نمیره. حالا خیلی تو مردان این قضیه واضح تره به خاطر اینکه بیشتر به محیط کارا میرن و میبینی که خب بعد از این مدت هم میبینی که اون میل جنسیش هم از دست میده، کمتر میشه و یه چیز طبیعیه. چرا؟ چون اینها دارن از یک جا انرژیشون تامین میشه و کسایی که مواد مخدر مصرف میکنن در واقع همین اتفاق براشون پیش میاد. یعنی اول طرف دیگه کم کم میل به کار و انگیزه کار نداره، بعدش هم میل جنسیشو از دست میده و هزار مشکلات عدیده دیگه. کم کم احساساتش از بین میره، کم کم خلاقیت شادیش همین از بین میره و از درون طرف واقعا متلاشی میشه و خراب میشه. اون انسان باید در واقع منظور از بابت احساسی و ذهنی هستش و باید که حتما توی این زمینه اقدام بکنه و تغییراتی رو توی ذهن و درون خودش ایجاد بکنه و همچنین توی نحوه زندگی خودش. کلا دوستان انسانایی که شاد هستن خلاقیت بیشتری دارن و اینجور نیست که آدم افسرده و بیحال و کسل واقعا خلاقیتی نداره، چون انرژی نداره، انگیزه‌ای نداره و اصلا انرژی خلاقانه درش تبلور پیدا نمیکنه و غلیان پیدا نمیکنه که اصلا بخواد همچین اتفاقاتی رخ بده. و معمولا اینها یه سری آدمایی هستن که یه سری کارهای تکراری رو فقط توی زندگیشون میتونن انجام بدن و چیزی جدیدی از خودشون نمیتونن اضافه بکنن. اما نماد این چاکرا دوستان گل نیلوفر 6 پر هستش یا 6 تا گلبرگ داره و نشون دهنده چرخه های زندگی، تغییرات و تحولات این دایره های داخلش هست و ماهیتش هم که گفتم یه انرژی خلاقیت و جریان احساساته. حالا یه سری دوستانی که مقداری با تجربه تر و در مطالعه تر هستن ممکنه براشون سوال بشه که خب پس چه فرقی میکنه با چاکرای قلب؟ خب اونم در مورد احساسات و اینا هستش. ببینید اون چیزی که قطعا شما در این زمینه تجربه خواهید کرد و تجربه شخصی خود من هم بوده اینه که احساسات چاکرای خاجی یه سری احساسات اولیه و ابتداییه، مثل نمیدونم میل به لذت بردن، میل به شادی یا میل جنسی یا میل نمیدونم کار هنری، میل خلاقیت، میل چیزای جدید، میل تنوع، اینجور چیزاست. ولی احساسات چاکرای قلب یه سری احساسات عمیق‌تریه، مثل عشق بی قید و شرط، نمیدونم ایثار، از این جور مسائل. یه احساسات خیلی عمیق‌تر و والاتریه. چرا؟ چون جایگاه اون چاکرا هم بالاتره. حالا در موردش صحبت می‌کنیم. فقط اینجا گفتم بهتون بگم که براتون الان سوال نشه، چون میدونم که سریاتون مطلع هستین و بدونید که به این شکله. حالا در موردش بعداً صحبت می‌کنیم. رسیدیم به چاکرای قلب. ببینید دوستان مرکز این چاکرا موقعیتش دقیقاً 5 سانت زیر ناف هستش، قسمت پایینی شکم میشه. رنگش هم که نارنجیه، عنصرش هم که خدمتتون عرض کردم آبه و ارتباط فیزیکیش هم با اندامهای جنسیه، با نمیدونم مثانه است، با کلیه است یا رحم توی زنها. سنگ مخصوص این چاکرا هم میتونیم مثلا، حالا یه چیزی بهتون بگم که گیر بیاد، شاید چشم ببر باشه، ولی خب مثلا یه سری سنگای دیگه حالا میگن، کریستالای دیگه میگن، مثلا مونستون یا نمیدونم اورنج اگیت یا کارنلین، همچین چیزایی من حالا قبلا جستجو کرده بودم، پیدا کرده بودم، ولی خب تو خارج اینا رو اصلا ما تو ایران نمیتونیم گیر بیاریم اینا رو.
و متاسفانه بسته است. ولی خب حالا دوستانی که خارج هستن میتونن از اون سایت، فکر میکنم سایت آمازون، اونجا میتونن تهیه بکنن. من اون موقع دنبالش میگشتم اونجا بود. ولی خب تو ایران خیلی سخت پیدا میشه، مگر اینکه حالا جدیدن آورده باشن که من فعلا اطلاعی هم ندارم. من واقعا تو این زمینه از سنگ استفاده نمیکنم، اصلا واقعا اعتبار نمیکنم بهش. یعنی میتونم به عقیق قرمزهای موجود تو بازار اعتماد بکنم، ولی خب به اونها مقدار واقعا سخت بشه اعتماد کرد، به خاطر همینم استفاده نمیکنم. حالا اگر شما جای مطمئنی سراغ دارید خب میتونید استفاده کنید و تهیه کنید. کلا میگم دیگه باید چیزای نارنجی باشه، حالا وسایل‌های نارنجی یا خوراکی‌های نارنجی مثل هویج، مثل پرتقال، انبه، اینا چاکرای خاجی و پاکسازیش کمک میکنه و رنگش، اون انرژیش میشینه روی این چاکرا و کمک میکنه به پاکسازیش دیگه. اما در مورد پاکسازی این چاکرا ما 2 تا ابزار بسیار مهم داریم که تو این زمینه کمک حال ما هستن. اولیش مانترای این چاکرا هستش که وام هستش و به این شکل تلفظ میشه وام و VAM در واقع نوشته میشه به انگلیسی. و همونطور که گفتم توی ویدیو قبلی هم تأثیر مانتراها در به جریان انداختن انرژی توی اون چاکرا هستش، یعنی قوت میده و انرژی میده که چاکرا بهتر پاکسازی بشه و اون جریان انرژی مقدار شدت بیشتری پیدا بکنه توی اون چاکرا. حالا ما به شوخی همیشه به هم میگفتیم که انقدر باید بگی وام وام که آخر از مایک بگم بابا وامت آماده است بیا بگیر. ولی حالا از شوخی گذشته، این مانتراها بسیار مهمه و سعی کنید که توی این روش پاکسازی که میخوام بهتون بگم سعی کنید در هر 2 روش از ازش بهره مند بشید. ببینید دوستان، یه روش سخت داره پاکسازیش، یه روش آسون داره. اول روش سخت رو بهتون میگم. ببینید شما 10 تا نفس عمیق میکشید، وارد حالت آرامش میشید و اینطور تجسم میکنید که یک گوی نارنجی رنگ یا یک ابر نارنجی رنگ در مقابل شما هستش و دقیقاً هم روبروی شکمتون هست. به این شکل تجسم کنید. حالا چه خوابیدید چه نشستید، در هر 2 حالت اینطور تجسم کنید که یک گوی نارنجی رنگ یا یک ابر نارنجی رنگ بالای شکم شما و خیلی نزدیک به شکم شما هستش که به راحتی میتونه انرژی خودش رو وارد اون قسمت چاکرای خاجی که پایین شکم هست، اون قسمت مثانه اونجا وارد بکنه و خیلی نزدیکه به اونجا. تجسم میکنید که نور که در واقع همون انرژی میشه وارد چاکرای خاجی شما میشه، وارد مرکز چاکرای خاجی که گفتم یه 3-4 سانت پایین تر از ناف و تمام نواحی اون چاکرا رو کاملا پوشش میده. نور وارد تمام اون چاکرا میشه و قشنگ پاکسازی میکنه. تجسم کنید که یک نور پاک، مثبت و الهی و بسیار خوش رنگ و زیبایی هم هست. یه رنگ نارنجی خیلی خوش رنگی هم داره که وقتی وارد چاکرای خاجی شما میشه بسیار بسیار حالت بانشاتی هم به شما دست میده و حس خیلی خوبی دارید و میتونید در حین اینکه دارید چاکرا رو پاکسازی میکنید مانتراش رو بگید وام، به همین شکلی تکرار کنید و کمک کنید که قوی تر انجام بشه. در مورد اینکه چه مدتی انجام بدید، خب در روز مثلا یه 7-8 دقیقه 4-5 دقیقه حداقل انجامش بدید. حالا هر چقدر بیشتر انجام بدید خب بهتر. ولی خب دیگه 2 هفته به این شکل، 1-2 هفته اولیه به این شکل مدیتیشنش و پاکسازیشون رو انجام بدید تا این روش ساده تری که الان میخوام خدمتتون عرض میکنم بتونید از اون استفاده بکنید. دوستان ضمناً در این روش یا روشی که من میگم حالا سخت تره، مدیتیشن اصلیشه، میتونید مودرا هم بگیرید. مودرای این چاکرا در واقع دو شکل مودرا داره. یه مودراش معروف تره، یه مودراش کمتر معروفه. هر دوتاش خیلی قدرتمنده. حالا ببینید به شما کدومی که بیشتر میسازه و من الان عکسشون رو براتون میذارم که ملاحظه بفرمایید و در کنارش هم حالا این فرکانسی هم که میخوام بهتون معرفی کنم میتونید گوش کنید، مشکلی نداره. توی اون مدل اول پاکسازی هم میتونید فرکانس رو گوش بکنید. اوکی. و بعد از اینکه یه 4-5 دقیقه 7-8 دقیقه نور رو قشنگ وارد چاکرا کردی در حالت آرامش کامل و با تمرکز، دیگه میتونی بلند شی و حالا به کارت برسی یا اگر خواستی بخوابی، هر جور که راحتی. و حتما هم دوستان بعد از پاکسازی چاکراها یه لیوان آب بخورید و خیلی مهمه 2 تا لیوان آب بخورید و کلا سعی کنید اون 8 تا لیوان معروفی که میگن رو رعایت بکنید، خصوصا شمایی که دارید پاکسازی چاکرا انجام میدید. بسیار بسیار مهمه
که حالا جاش نیست اینجا بگم، فقط همینقدر بدونین که کمک میکنه که این انرژی منفی که داره میره انرژی مثبت جاش بیاد. و روش دیگه ای که داریم برای پاکسازی این چاکرا که روش ساده تری هست و بعد از 2 هفته اول میتونی این روش رو انجام بدی و در حین کارت هر جایی که هستی این فرکانس کنارت باشه. من فرکانسش رو هم در داخل کانال تلگرام قرار میدم. آدرس کانال تلگرامم توی دسکریپشن یا توضیحات ویدیو میذارم حتما مثل ویدیو قبل که استفاده بکنیم. روش دومی که ساده تر هست استفاده از فرکانسش هست. فرکانس به چه شکل؟ یعنی فایل رو پلی میکنی دیگه، محدودیتی نداره که نمیدونم حتما بشینی تمرکز کنی در آرامش کامل باشی، از این حرفا همچین چیزی نداره. میتونی راحت استفاده، مثل خود من که خیلی از مواقع در حین کارم دارم فرکانس چاکراها گوش میدم و شما میتونید این کارو بکنید و در واقع چاکراهاتون هم به مرور زمان پاکسازی بشه انشالله و خیلی وضعیت بهتری هم پیدا بکنه. میتونید ماهی یه بارم بعد از اینکه 2 هفته اون روش مدیتیشن با تمرکز رو انجام دادید، میتونید بعد از 2 هفته هم مثلا 2-3 هفته یه بار یا ماه یه بار هم اون روش سخت داشته باشه. اینجوری نباشه که نظر من فقط فرکانس گوش کنید. خوبه که ماه یه بار هم اون رو انجام بدید، خصوصا دوستانی که هنوز توانایی ماورایشون فعال نشده و دوست دارن که زودتر فعال بشه و تجربه‌ای رو داشته باشن. خب اونا بعد یه مقدار 2 روشه پیش برن، سریعتر به نتیجه میرسن. ولی واقعا قدرت فرکانس هم بسیار بالاست. اینجوری فکر نکنن که مثلا فرکانس ضعیف‌تره، نه، فرکانس هم خیلی عالیه تو این زمینه، بسیار قدرتمنده و خیلی هم راحت هم هست. و فرکانس هم گوش میکنید هم میتونید مانتراش رو بگید، هیچ مشکلی نداره. مانتراش هم بگید هم خیلی قدرتمندتر میشه اثر اون فرکانس. مودرا هم میتونید بگیرید، وقتی دارید فرکانس گوش میدید مودرا میتونید بگیرید. پس چی شد؟ برای کمکش میتونی مودرا بگیری، میتونی هم مانتراش رو بگی و به این ترتیب روی پاکسازی این چاکرا کار میکنی. و ببینید دوستان، پاکسازی چاکرایی که من میگم، ببینید چرا من اول توضیحات رو میدم، برای اینکه بدونی که تا زمانی که واقعا این چاکرا رو درک نکنی و نفهمی که خب چه رفتارهایی، چه افکاری، چه کنش‌ها و واکنش‌هایی در زندگی باعث آلودگی این چاکرا میشه، تو نمیتونی اون چاکرا رو درست پاکسازی کنی و مشکل پیدا میکنی. به خاطر همین من توی ویدیوهای پاکسازی همیشه اول میام توضیح میدم برات که چجوری توی زندگیت این در واقع چاکرا رو حواشو داشته باشی و درکش کنی و اثراتش رو متوجهش باشی. چرا؟ چون که خب تو وقتی که مثلا روابطت آلوده است یا وقتی که هیچ کار سرگرم کننده خب توی زندگیت انجام نمیدی یا جنبه‌های هنریت رو خب کم یه مقداری پرورش نمیدی، نمیگم حتما بری هنرمند بشی، نه، مثلا یه نقاشی کوچیکی، یه ساز کوچیکی، نمیدونم از اینجور خلاقیت خب نداری، خب این چاکرا به مرور آلوده میشه. خب یعنی مهم سبک زندگی شما در این که چاکرای شما پاک بمونه، قوی بمونه، بسیار مهمه. و اینو تو از این ور پاکسازی میکنی، از اون ورم داری هی آلوده‌اش میکنی. و خیلی مهمه که دوستان این طبیعت اون چاکرا رو درک کنید. مثلا طبیعت این چاکرا گفتم از عنصر آبه و خودت اصلا میفهمی که خب دیگه الان چاکرا تو چه وضعیتیه. یا آدمی که خب روابط خوبی نداره یا اصلا با جنس مخالفش نمیتونه ارتباط برقرار بکنه، خب قطع به یقین چاکرای خاجیش خب مورد پیدا میکنه، ضعیف میشه. یا کسی که تو روابط جنسیش خیلی ضعیفه یا مشکلات جنسی داره، خب این باید درک کنه که خب چاکرای خاجیش مورد داره دیگه نباید با خودش تعارف داشته باشه دیگه. و از این ور پاکسازی میکنی، درستش میکنی، ولی از اون ور اون اخلاقیاتی که خب دست خودته، بیماری نیست، دست خودته، اونا رو اصلاح نکنی، به مرور زمان و در بلند مدت دوباره چاکرات آلوده میشه. دوستانی هم که چشم سومشون بازه، احتمالاً بعد از پاکسازی این چاکرا یا قدرت پیدا کردنش، همین نیلوفر 6 برگ رو احتمالاً ببینن، حالا یا در بیداری در وقتی که آرامش خوبی دارن یا در خواب نشونشون میدن که نشونه خیلی خوبیه از اینکه چاکرا داره پاکسازی میشه و داره قدرت پیدا میکنه. مرسی که همراه من بودیم. این بخش طولانی شد، واقعا لازم و ضروریه که در مورد چاکراها خیلی اساسی و درست کار بشه و اطلاعات مهم رو منتقل کنم بهتون و سعی کردم خیلی تجربی و عملی باشه و پرکتیکال باشه و فکر می‌کنم که متوجهش هم شده باشید و خیلی خوشحالم که قسمت قبل پاکسازی چاکرای ریشه خیلی استقبال شد و خیلی براتون مفید بود و امیدوارم که این ویدیو هم براتون مفید واقع شده باشه. ممنونم که با من همراه بودید. یادتون نره که انرژی بدید، لایک، کامنت، اینها،
و کامنت انگلیسی دوستان خیلی بهتره، به خاطر اینکه خیلی از مواقع کامنت ها میپره متاسفانه. و ایشالله که در پناه خداوند باشید و هر روز با هم زندگی رو قشنگتر و زیباتر کنیم. موفق و سلامت.